در دل کوههای قزوین غاری پنهان شده که رازهای بزرگی رو در خودش نگه داشته. غار قلعه کرد شگفتی از اعماق تاریخ. تو این ویدیو قدیمی ترین سکونتگاه انسانی در ایران و یکی از قدیمی ترین یافته های دوران پیش از تاریخ در سراسر آسیا رو خواهیم دید و یافته های شگفت انگیزی از کهن‌ترین انسان‌های تاریخ ایران رو بررسی می‌کنیم. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید و لطفاً با یه لایک از من و کانال دانشمگ حمایت کنید. در رشته کوه‌های البرز غربی در ارتفاع 2100 متری از سطح دریا غاری پنهان شده که میتونه تاریخ سکونت انسان در ایران رو به کلی دچار تغییر کنه. غار قلعه کرد در منطقه آبگرم شهرستان آوج در استان قزوین. راهروی ورودی این غار در ظاهر چیزی شبیه بقیه غارهاست، با دهانه حدوداً 5 متر و ارتفاعی حدود 8 متر. اما بعد از رد شدن از اون دهانه وارد دنیای متفاوتی میشیم. بعد از عبور از یک راهروی بسیار باریک به طول حدوداً 20 متر که فقط به حالت نشسته میشه ازش رد شد، به فضایی میرسیم که میشه داخلش ایستاد که تالار اول غاره. بعد از او به یک پرتگاه 15 متری میرسیم که فقط با تجهیزات غارنوردی قابل عبوره. با گذشت از پرتگاه تالارهای اصلی غار شروع میشن. تالارهای بسیار بزرگ، مرموز و هنوز کاملا ناشناخته. اولین نقشه برداری از غار قلعه کرد در سال 2008 توسط بلژیکی ها انجام شد. اما کاوش‌های علمی‌تر در 5 فصل از سال 1397 تا 1403 شمسی توسط تیم‌های ایرانی صورت گرفت. در فصل اول ترمیم و صاف کردن چاله‌هایی انجام شد که حفاران غیر مجاز برای دستیابی به آثار باستانی در طی سالها کنده بودند. هرچند اونا هیچی از این حفاری‌ها به دست نیاوردن، اما اونقدر در این کار مصر بودند که سالهای زیادی مشغول بودند. بعضی از اونها حتی 3 نسل پشت سر هم به گشتن در غار و کندن چاله‌ها مشغول بودند، مثلا پدر بزرگ، پدر و پسر. چاله هایی که بعضیشون تا 11 متر عمق دارن. اما در فصل دوم کاوش یک کشف استثنایی رخ داد. دندان شیری یک کودک انسان نئاندرتال در تالار مرکزی. این دندان که متعلق به یک کودک 9 تا 11 ساله بوده، یک دندان آسیای کوچک فک بالاییه که استفاده زیادی هم ازش شده. جنسیت صاحب اون مشخص نیست، اما باستانشناسان با این علاقه که شاید متعلق به یک دختر باشه اسم دختر کاسپی رو براش انتخاب کردن و در حال حاضر در موزه قزوین قرار داره. این سومین و قدیمی ترین دندان کشف شده یک انسان نئاندرتال در ایرانه. با توجه به لایه‌ای که این دندان در اونجا کشف شده، قدمتش به 175,000 سال قبل میرسه. اما داستان فقط به یک دندان ختم نمیشه. بقایای گسترده‌ای از حیوانات هم در این غار کشف شده که برخی از اونها منقرض شدن و دیگه در ایران وجود ندارن، مثل اسب‌های وحشی در گونه‌های مختلف، کرگدن دوشاخ پشمالو، خرس غارنشین، کفتار غارنشین و مخصوصاً قوچ و کل. به احتمال زیاد این غار محوطه اصلی برای آماده سازی گوشت شکار بوده، یعنی حیوان رو شکار میکردن و در اینجا قصابی و تکه تکه میکردن برای استفاده و بعد مدتی در اونجا میموندن و مصرف میکردن. شکار خیلی زیادی هم انجام شده، چون در یک بازه طولانی مدت در حدود چند صد هزار سال انسان در اونجا زندگی میکرده و بقایای جانوری که در اونجا جمع و انباشته شده خیلی زیاده. در تالار دوم در لایه پایینتر مطالعات به این نتیجه رسیده که بقایای انسانی در اونجا هم وجود داره و این یعنی اونا به احتمال زیاد از اون پرتگاه 15 متری پایین نمی اومدن و در دیگه‌ای وجود داشته که الان مسدود شده و دیده نمیشه. کاوش‌ها و مطالعات نشون میده که انسان‌ها در این غار
از حداقل 475,000 سال پیش در قدیمی ترین محوطه باستانی ایران در این غار سکونت داشتند. اما این عدد فعلا تخمین زده شده و قطعاً با مطالعات بیشتر این عدد بیشتر هم خواهد شد. سکونت اونها در اینجا از 455,000 سال پیش تا 168,000 سال پیش به صورت یک استقرار پیوسته بوده. اما بعد احتمالاً به دلیل مسدود شدن ورودی غار متوقف شده و سکونتی وجود نداشته و بعد از سالها در حدود 13,000 سال قبل دوباره این سکونت شروع شد و انسانها به اینجا برگشتن. اهمیت غار قلعه کرد در یک چیز خلاصه میشه. این غار قدیمی ترین محوطه باستانی کشف شده در ایرانه. محوطه‌ای که حدود 300,000 سال از قدیمی ترین محوطه کشف شده قبل از اون قدیمی تره. با اینکه یافته ها 475,000 سال قبل رو نشون میدن، هنوز هم لایه‌های باستانشناسی ادامه دارن و قدیمی تر میشن. نئاندرتال ها بین 400,000 سال تا 40,000 سال قبل در جنوب غرب آسیا و اروپا زندگی میکردن و این اولین باریه که به طور جدی صحبت از وجود انسان نئاندرتال در ایران شده. قبل از نئاندرتال ها گونه دیگری از انسان به نام انسان هایدلبرگ زندگی میکرده که از حدود 900,000 سال قبل تا 400,000 سال قبل زندگی میکردن. اما از اونجایی که سن لایه‌های قلعه کرد با پیشرفت مطالعات داره قدیمی تر از قدمت وجود نئاندرتال ها در تاریخ میشه، پس به احتمال زیاد با ادامه کاوش ها در لایه‌های پایین‌تر با بقایای نوعی انسان مواجه خواهیم شد که احتمالاً انسان هایدلبرگ باشه. اگر در لایه‌های عمیق‌تر قلعه کرد بقایای حضور این انسان رو پیدا کنن، قدمت سکونت انسان در این منطقه به بیشتر از 500,000 سال میرسه. یافته‌های شگفت‌انگیز در این غار نقش ایران رو به عنوان یکی از مسیرهای اصلی مهاجرت انسان‌های اولیه از آفریقا به آسیا و اروپا نشون میده. اما واقعاً معلوم نیست که ادامه کاوش‌ها چه رازهای دیگه‌ای رو برای ما آشکار میکنه. نظر شما درباره این غار و کشفیاتش چیه؟ لطفاً در کامنت ها با هم به اشتراک بذارید. لایک ویدیو و سابسکرایب کانال هم فراموش نشه. با آرزوی دانش روزافزون.